چرا همه ی امتحانا واسه ماست؟ چرا باید این همه امتحان بشیم؟ خدایا تو که اینقدر عادلیه، پس چرا این همه بی‌عدالتی در حق ما میشه؟ چرا همه سر به سرمون میذارن؟ چرا هیچ کس به احساساتمون اهمیت نمیده؟ چرا همه به همون زور میگن؟ دخترم بیا شیر بخور. نمیخورم مامان، از اینجا ببرینش. تو غذا هم نخوردی که، چرا به خودت ظلم میکنی؟ مادر من گفتم که نمیخورم، چرا گیر میدین؟ اگه از من عصبانی هستی سر من خالی کن. تو داری به خودت ظلم میکنی دخترم. من از کسی عصبانی نیستم، فقط از قسمتم ناراضیم. تو از چیزی ناراحتی که دست خودت نیست؟ پس از چی ناراحت باشم؟ یادم بچه که بودم از شما یه چیزی که میخواستم میگفتین از خدا بخواد، چون که خدا مهربونه و همه آرزوهاتو برآورده میکنه. با خودم گفتم حتما خدا صدای ما رو میشنوه. به خاطر همین حرف شما همش پیش خدا دعا کردم. اما چی شد؟ هیچی نشد که مامان. چقدر واسه بابا دعا کردم اونم نموند. واسه همین قید آرزوهامو زدم، قید همشونو زدم یکی یکی، اما بازم این قسمت لعنتی ولم نمیکنه. آخه چرا همه با ما دشمنن مامان؟ آخه چرا؟ هیچ کس نمیخواد اسم شما رو بشنوه؟ مامان مشکل بقیه با همون چیه؟ بگین دیگه مشکل بقیه با همون چیه مامان؟ بهم بگین دیگه، بگین چرا با ما دشمنن؟ مامان چرا همه با ما دشمنن؟ ما چی کارشون کردیم؟ جوابمو بدین مامان. مامان حرف بزن. मेरी जिंदगी क्यों खोई हुई जाने कहाँ, मेरी हर खुशी क्यों किसे अपना कहे, कोई अपना नहीं, कैसे जीना मुझे ऐ मेरे खुदा बता मुझे, है गिर रहे आंसू कैसे रुके खुदाया, बस में मेरे नहीं है ऐ मेरे खुदाया।
چرا همه با ما دشمنن مامان؟ آخه چرا هیچ کس نمیخواد اسم شما رو بشنوه؟ مامان مشکل بقیه با همون چیه؟ بگین دیگه مشکل بقیه با همون چیه مامان؟ بهم بگین دیگه، بگین چرا با ما دشمنن؟ مامان چرا همه با ما دشمنن؟ ما چی کارشون کردیم؟ گلناز چرا داری گریه میکنی؟ گریه نمی کنم. تو ساکت شو بخواب. خب مگه میشه بخوابم؟ انقدر بی احساس نیستم که ببینم تو داری گریه میکنی و من بخوابم. خب بگو چی شده؟ فکر کنم باز با عمران دعوات شده. خواهر من یه بار دیگه هم بهت گفتم به جای اینکه هر روز هی بشینی گریه کنی بهتر نیست یه بار به حرفش گوش کنی یا این ماجرا رو برای همیشه تمومش کنی؟ به خاطر عشق نباید اینقدرم کوتاه بیای. باشه میل خودت گلناز، هر کاری دوست داری بکنی بکن، ولی فعلا نصف شبی گریه رو ول کن، آروم بگیر، بخواب، بذار منم بخوابم.